رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن انهم الاوصیاء والخلفاء بعدی، اینها فقط اینها اوصیاء من هستند. انهم هم الاوصیاء، فقط اینها اوصیاء من هستند. کسی دیگر بگه ما خلیفه هستیم بدانید کافره. کسی دیگر بیاد بگه ما ولی امر هستیم، ما مقام ولایت داریم، خدا لعنت کنه اونها را، خدا لعنت کنه، چی از شیعه باشه چی از کسی دیگر باشه. کسی بیاد ادعای ولایت بکنه که من بر مردم ولایت دارم، این حجیت خداوند متعاله، این خدا او را حجت می سازد. فرمودن انهم، فقط اینها، میدانید این ضمیر وصل دیگه در بر حصر دارن، فقط اینها اوصیا و خلفای بعد از من هستند. ائمه ابرار، امامان نیکوکار، عدد و اسباط یعقوب و حواری عیسی عددشان 12، عددشان 13 نیست، 14 نیست، 15 نیست، 11 نیست، عددشان 12، به عدد حواری عیسی و به عدد اسباط یعقوب.